آیا تا به حال به این فکر کردین که چرا هواپیماها و کشتی‌های توی مثلث برمودا ناپدید میشن؟ بیاین با هم به دنیای اسرارآمیز مثلث برمودا قدم بذاریم و از رازهای خوف‌انگیز اون پرده برداریم. اینجا کانال دنیای شیشه‌ایه و قرار شما رو به دنیای عجایب و رازهای ترسناک جهان ببریم. سلام به همه. امروز قراره به یکی از مرموزترین و ترسناکترین مکانهای دنیا بپردازیم. مثلث برمودا. این منطقه در اقیانوس اطلس که به خاطر ناپدید شدن هواپیماها و کشتی‌ها شناخته شده، همیشه پر از داستان‌ها و افسانه‌های عجیب و غریب بوده. با من همراه باشین تا به عمق این اسرار نفوذ کنیم و ببینیم واقعاً چه خبره. مثلث برمودا منطقه‌ایه که با اتصال نقاط میامی، برمودا و پورتوریکو در اقیانوس اطلس تشکیل شده. از قدیم تا حالا خیلی از هواپیماها و کشتی‌ها توی این منطقه ناپدید شدن و هیچ اثری ازشون پیدا نشده. یکی از معروف‌ترین ناپدید شدن‌ها مربوط به پرواز شماره 19 و کشتی مریسلس بوده که همه به طور مرموزی ناپدید شدن. 5 دسامبر 1945 5 هواپیمای نظامی برای یک عملیات اکتشافی همزمان به سمت برمودا حرکت میکنن. پس از ساعتی صدفاً چارلز متوجه از کار افتادن قطب نماها میشه و با برج مراقبت تماس برقرار میکنه و وضعیت خود را به صورت عجیبی توضیح میده. پس از آن برج مراقبت توصیه کرد تا هواپیما به صورت 180 درجه تغییر مسیر بده تا در جهت فلوریدا قرار بگیره. خلبان برای برج مراقبت توضیح داد که هیچ دستگاهی برای تشخیص جهتیابی نداره و همه از کار افتادن. پس از ساعتی هواپیمای مارتین PVN 5 که برای هدایت این ناوگان از زمین برخاسته بود 23 دقیقه بعد در آسمان ناپدید شد. پرواز 19 یکی از پیچیده ترین حوادث مثلث برمودا بود و دیگه از آن 5 هواپیمای نظامی خبری نشد و انگار که آنها ناپدید شده بودند. حالا بیاین به تئوری‌های عجیب و غریبی که درباره ناپدید شدن‌ها وجود داره بپردازیم. برخی از دانشمندان میگن که شرایط جوی خاص، جریان‌های دریایی قوی و اشتباهات انسانی میتونه عامل ناپدید شدن‌ها باشه. اما آیا این توضیحات کافی هستند؟ بعضی‌ها معتقدند که قدرت‌های ماورایی مثل جاذبه مغناطیسی قوی یا حتی فضایی‌ها در این ناپدید شدن‌ها نقش دارند. آیا ممکنه که مثلث برمودا یک دروازه به دنیای دیگری باشه؟ برخی از دانشمندان و نظریه پردازان باور دارند که مثلث برمودا یک منطقه با جاذبه مغناطیسی قوی و نامتعارفه که میتونه بر عملکرد دستگاه‌های الکترونیکی تأثیر بذاره و باعث ناپدید شدن کشتی‌ها و هواپیماها بشه. و بعضی‌ها معتقدند که انرژی‌های ناشناخته و قوی در این منطقه وجود دارند که هنوز توسط علم شناخته نشده. بعضی از تئوری‌ها بر مبنای بررسی‌های علمی مطرح شدند. شرایط جوی خاص، جریان‌های دریایی قوی و تغییرات ناگهانی در شرایط هوا میتونن عواملی باشن که باعث ناپدید شدن‌ها میشن. اما آیا این توضیحات کافی هستند؟ برخی از شواهد عجیب و غریب که توسط ملوان‌ها و خلبان‌ها گزارش شده شامل نورهای عجیب و غریبی هستند که در این منطقه دیده شده. برخی از این نورها به نظر میرسه که از اعماق دریا ساطع میشن و دارای الگوهای غیرعادی هستند. آیا این نورها میتونن نشانه‌ای از وجود موجودات ناشناخته در اعماق دریا باشن؟ داستان‌های محلی و افسانه‌ها هم درباره مثلث برمودا کم نیستن. خیلی از مردم محلی میگن این منطقه توسط ارواح محافظت میشه و هر کسی که واردش بشه دیگه نمیتونه برگرده. داستان‌هایی از کشتی‌های غرق شده که ناگهان ناپدید میشن یا صداهایی که از اعماق اقیانوس میاد و هیچ کس نمیدونه منبعش چیه. تأثیر این داستان‌ها و افسانه‌ها روی فرهنگ و هنر هم غیر قابل انکاره. از فیلم‌ها و کتاب‌ها گرفته تا ترانه‌های معروف همه به این منطقه مرموز اشاره کردن. حالا بریم سراغ تئوری‌های توطئه.
بعضی‌ها معتقدند که دولت از اسرار واقعی مثلث برمودا آگاهه و به دلایل امنیتی این اطلاعات رو پنهان میکنه. نظریه پردازان توطئه باور دارن که مثلث برمودا میتونه یک پایگاه فضایی مخفی باشه که توسط موجودات فضایی اداره میشه. حتی برخی تئوری‌ها معتقدند که مثلث برمودا به عنوان یک پایگاه برای موجودات فضایی در نظر گرفته شده. آیا ممکنه که این سازه عظیم با نقشه‌های کهکشانی در ارتباط باشه؟ بعضی از این نظریه‌ها میگن که مثلث برمودا به نوعی با ستاره‌ها مرتبط بوده و به عنوان یک راهنمای بزرگ برای موجودات فرازمینی عمل می‌کرده. در دهه‌های اخیر برخی از محققان و دانشمندان تلاش کردند تا به اعماق دریاهای اطراف مثلث برمودا نفوذ کنند و رازهای این منطقه مرموز رو کشف کنند. از استفاده از زیردریایی‌های پیشرفته گرفته تا بررسی‌های ماهواره‌ای، همه این تلاش‌ها باعث کشف اطلاعات جدیدی درباره این منطقه شده. برخی از این تحقیقات به کشف شواهدی منجر شده که نشان میده این منطقه دارای فعالیت‌های زمینی و جغرافیای پیچیده‌ای است. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین، ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما با خبر بشید. مثلث برمودا نه تنها در علم و تحقیقات، بلکه در فرهنگ و هنر هم نقش بزرگی ایفا کرده. از داستان‌های قدیمی و افسانه‌های محلی گرفته تا فیلم‌ها، کتاب‌ها و بازی‌های ویدیویی، این منطقه همواره منبع الهام برای خلاقیت‌های هنری بوده. حتی برخی از مشهورترین نویسندگان و فیلمسازان از اسرار این منطقه برای خلق آثار برجسته‌شون استفاده کردند. اخیراً برخی از دانشمندان به بررسی نظریه‌های علمی نوین پرداختند که سعی می‌کنند ناپدید شدن‌ها رو توضیح بدن. از جمله این نظریه‌های مربوط به تأثیرات مغناطیسی، توده‌های گاز متان زیر آب و تغییرات جوی ناگهانی هستند. هرچند که این نظریه‌ها سعی دارند تا به شیوه‌های علمی و منطقی ناپدید شدن‌ها رو توضیح بدن، اما هنوزم سوالات بسیاری بی پاسخ مونده. رازهای مثلث برمودا نه تنها در علم بلکه در روان و جامعه هم تأثیرات بسیاری داشته. بسیاری از مردم با شنیدن داستانهای مربوط به این منطقه دچار ترس و وحشت میشن و حتی برخی از خلبانها و ملوانها از عبور این منطقه اجتناب میکنن. یکی دیگه از نظریه‌های جالب نظریه ایلان ماسکه که گفته هرچی در مثلث برمودا میریزیم غیب میشه و نمیدونیم کجا میره. جهان هم که بحران زباله داره، پس بیایم زباله‌های جهان رو جمع کنیم و داخل مثلث برمودا بریزیم تا غیب بشه. البته این نظریه جای بحث داره. لطفاً نظرات و دیدگاهاتون رو تو بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که ویدیو رو لایک کنید و کانال ما رو دنبال کنید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید.